خب سلام به همگی. امروز میخوایم بریم سراغ یکی از اون موضوعایی که همیشه حرف و حدیث دورشه. فراماسونری. آره، همون گروهی که اسمش رو میشنویم و ناخودآگاه یاد داستانهای عجیب و غریب و تئوریهای توطئه میافتیم. خب اصلا وقتی میگیم فراماسون چی میاد تو ذهنمون؟ کنترل پنهانی دنیا، نفوذ تو بالاترین سطح‌های قدرت، مراسم‌های خیلی عجیب و مخفی و خب اینکه انگار تو هر توطئه بزرگی که فکرشو بکنید یه رد پایی ازشون هست. این تقریبا تصویر قالبیه که خیلی از ماها داریم دیگه، نه؟ ولی سوال اصلی اینجاست. چقدر از این داستانا واقعیه؟ ما امروز دقیقاً میخوایم همین کارو بکنیم. یه جورایی افسانه رو از واقعیت جدا کنیم و ببینیم خب تهش این اسناد و شواهد تاریخی چی به ما میگن. پس بیایید برای پیدا کردن جواب یکم از این شایعه‌ها فاصله بگیریم و برگردیم به عقب، به خود ریشه‌ها و جایی که همه چیز شروع شد. شاید باورتون نشه، ولی برخلاف همه این تصورات پیچیده، ریشه فراماسونری خیلی خیلی ساده تر از این حرف هست. در واقع اونها اصلاً یه سری انجمن صنفی بودن. برای کیا؟ برای بناها و سنگ‌تراش‌های ماهر تو قرون وسطا. هدفشون هم خیلی زمینی و عملی بود. میخواستن اسرار حرفشون لون نره و از اعضای خودشون حمایت کنن. همین. و دقیقاً همینجاست که انگار دو تا دنیای کاملاً متفاوت با هم برخورد میکنن. یه طرف روایت شایعه هاست، یه گروه مرموز که دنیا رو کنترل میکنه. طرف دیگه روایت تاریخی، یه انجمن صنفی ساده برای حمایت از همدیگه. یعنی ببینید تفاوت رو واقعاً از زمین تا آسمونه. خب، حالا اگه قبول کنیم که یه انجمن صنفی بودن، پس هدفها و رسم و رسوم واقعیشون تو اون لوژهاشون چی بوده؟ بیایید یه نگاه دقیق‌تر به این موضوع بندازیم. ببینید اهداف اعلام شدهشون دور و بر 4 تا اصلی میچرخیده. اول از همه همبستگی، یعنی ایجاد یه حس برادری بین اعضا. دوم، حمایت متقابل، یعنی هوای همدیگه و خانواده‌هاشون رو داشتن. سوم، ارتقای اخلاقی بود که تمرکزشون روی چیزایی مثل حقیقت و فضیلت بود. و چهارم هم این که یه فضایی برای بحث و تبادل نظر داشته باشن. البته یه شرط خیلی مهم هم داشت. بحثا نباید سیاسی میشد. ولی خب داستان اگه به همین سادگی بود که الان ما اینجا در موردش صحبت نمی کردیم. این روایت تاریخی ساده خیلی رو قانع نمی‌کنه. چرا؟ چون کلی سوال و ابهام مهم رو همینجوری بی پاسخ میذاره. و اینجا میرسیم به یه پارادوکس خیلی جالب. یه سوالی که خیلی ها مطرح میکنن اینه که آقا اگه این انجمن واقعاً قدرتی به اعضاش نمیداد، پس چرا آدم‌های قدرتمند و با نفوذ جامعه باید اصلاً عضو اینجا میشدن که چی بشه؟ فقط بیان اعتبار بدن به انجمن؟ یکم غیر منطقی به نظر میاد، مگه نه؟ و این فقط یه سوال نیستا، کلی سوال بی‌پاسخ دیگه هم روی میزه. مثلا اینکه اگه اینها فقط یه صنف ساده بودن، چرا کلیسا انقدر باهاشون لج بود و مخالف بود؟ یا چرا اطلاعات و اسنادی که ازشون داریم انقدر نصف نیمه ناکامله؟ و شاید از همه مهمتر، نقش واقعیشون تو رویدادهای مهم تاریخی، مثلا همین انقلاب مشروطه خودمون، دقیقاً چی بوده؟ اینا سوالاییه که اون روایت ساده تاریخی رو حسابی به چالش میکشه. میبینید؟ دقیقاً همین سوال هاست که همه چیز رو پیچیده میکنه. اینها به ما نشون میده که اون روایت تاریخی با همه شواهدی که داره بازم برای همه قانع کننده نیست. و خب مشخصه همین حفره ها و جاهای خالی بهترین فضا رو برای رشد کردن شک و تردید و تئوری های توطئه فراهم میکنه. خیلی خوب، حالا که هر دو طرف ماجرا رو دیدیم، وقتشه که یه تصویر کلی‌تر رو با هم ببینیم. ببینید اینجا قرار نیست ما یه جواب قطعی و نهایی بدیم. هدف اینه که شما همه این شواهد و البته این ابهام‌ها رو کنار هم بذارید و خودتون قضاوت کنید. پس وضعیت الان اینجوریه. از یه طرف روایت تاریخی رو داریم که خب شواهد بیشتری داره. از طرف دیگه تئوری‌های توطئه هستن که بیشتر روی حدس و گمان و شایعه سوارن. اما یه بخش خیلی مهم این وسط هست، یه منطقه خاکستری که همون پرسش‌های بی‌پاسخه و دقیقاً همین منطقه خاکستریه که باعث میشه این بحث هیچ وقت کهنه نشه و تمومی نداشته باشه. شاید واقعاً کل حقیقت فراماسونری دقیقاً روی همین مرز باریک باشه. مرز بین یه انجمن برادری خصوصی با یه سری هدف مثبت و یه تئوری توطئه بزرگ که اونها رو یه نیروی شرور و کنترلگر میدونه.
و همین ماهیت دوگانه است که این موضوع رو انقدر جذاب و البته بحث برانگیز کرده. و ما همین بحث رو با همین سوال تمام می‌کنیم تا شما رو به فکر بندازه. مرز بین یه انجمن خصوصی با رازهای خودش و یه توطئه پنهان واقعاً کجاست؟ اصلاً چی میشه که یه گروه از این مرز رد میشه؟ قضاوت نهایی با خود شماست.